سلام دوستای عزیزم، امیدواریم که حالتون هر جا که هستید خوب باشه. ما میخوایم بریم به یکی از فروشگاه زنجیره‌ای معروف در تهران و ببینیم که قیمت مواد غذایی و کالاهایی که توی ایران تولید میشه چقدره و قیمت‌ها رو با هم دیگه ببینیم و بهتون بگیم. خب از این بخش شروع کنیم، از مواد غذایی شروع کنیم. ما کالایی که انتخاب میکنیم همه به صورت رندوم و تصادفیه. قیمت این سس گوجه فرنگی 550 گرمی تقریبا 20,000 تومنه، میشه حدود 40 سنت. قیمت روغن سرخ کردنی 1350 گرمی تقریبا 90,000 تومنه، میشه حدود $1.80. قیمت یه نسکافه هم ببینیم. این نسکافه هایی که دارید ببینید همه توی ایران تولید میشه، برای همین دارم قیمت رو بهتون میگم. مثلا این نسکافه قیمتش 118,000 تومنه، میشه حدود $2.30 تقریبا. بریم سراغ برنج ایرانی که توی دنیا معروفه. برنج هاشمی که 5 کیلوگرمه قیمتش 435,000 تومنه، 5 کیلویش میشه حدود $8.70. یه نوع دیگه هم برنج هم ببینیم قیمتشو. این برنج اینم 5 کیلوگرمه، نوشته مدل انبربو، 340,000 تومنه، میشه تقریبا $6.80. بریم سراغ میوه ها. قیمت میوه توی ایران ببینیم که الان چقدر قیمتش. پرتقال کیلویی 54,000 تومنه، میشه تقریبا یه خورده بیشتر از $1. اینا هم که قیمت نداره که بهتون بگم. بریم این طرف. قیمت 1 کیلو گوجه 33,850 تومنه که میشه حدود 70 سنت تقریبا. هویج هم کیلویی 16,440 میشه تقریبا کیلویی 30 سنت. هندونه برای چابهار جنوب ایران کیلویی 14,750 میشه حدود اینم تقریبا 30 سنت. مسک وارداتی قیمتش تقریبا میتونم بگم 90,000 تومنه، میشه حدود $1.80. قیمت نارگیلم حالا کوچیکش 55 تومن، بزرگش 85 تومن، میشه حدود مثلا $1 تا نزدیک های $2. من قیمت هایی که میگیم حالا تقریبیه دیگه، به دلار میگیم برای که مخاطبای خارجی مونم بدونن. حالا شما تقریبا اگه من میگم 30 سنت، حالا فقط ممکنه دقیق 30 سنت نباشه، حالا یه کوچولو حالا بالا پایین داره. پکه 15 تایی تخم مرغ 59,000 تومنه، میشه حدود $1.20. قارچ هم ببینیم قیمتشو که یه بسته قارچ 44,700 قیمتش، میشه تقریبا نزدیک به 90 سنت.
حتما به ما بگید مثل همیشه که مثلا تو شهرتون، تو کشورتون قیمت ها تقریبا چجوریه، قیمتی مواد غذایی که داریم تو این ویدیو میگیم تقریبا توی کشورتون چقدره و اینکه چه تفاوتی داره که حالا مخاطبای دیگه هم بدونن. قیمت ماستم ببینیم. ماست کمچرب 900 گرمی 23,400 میشه حدود تقریبا 50 سنت. ماستا انواع مختلف داره. این ماست چکیده بورانی 36,600 میشه حدود 70 سنت. تنوع پنیرها و ماست و لبنیات خب خیلی زیاده. ما هم همین جوری یه چیزی به عنوان رندوم انتخاب میکنیم که ببینیم قیمتش چقدره. مثلا پنیر اینو ببینیم، پنیر کمچرب 350 گرمی 38,600 این هم تقریبا میشه حدود 70-80 سنت. این خامه ها که یادش بخیر بچه بودیم میگرفتیم 200 گرمی 22,500 میشه حدود 40 سنت. قیمت سوسیس و کالباس و اینا هم ببینیم. مثلا این سوسیس پنیری 300 گرمی حدود 90 تومنه میشه تقریبا $1.80. قیمت بستنی هم ببینیم. بستنی قیفی 5 تاییش 46,500 میشه نزدیک به $1 که حالا بسته 5 تاییش رو دارید میبینید. قیمت گوشت چرخ کردم ببینیم که تقریبا وزنش 1 کیلو 100، قیمتش هم 314 تومنه میشه حدود $6. قیمت رون مرغم ببینیم. فکر کنم این هفتایی باشه، قیمتش 116 تومنه میشه تقریبا $2.20. تقریبا قیمتی که تا الان دیدیم همه زیر $1 $2 بود به غیر برنج و گوشت و مرغ و اینا. خب قیمت آب لیموی 1 34,900 میشه تقریبا میشه نزدیک 70-80 سنت. اینجا هم که نوشابه هستش. این نوشابه کوکاکولا اینا همه ساخت ایرانه، یعنی تحت لیسانس ساخت ایرانه. 22,200 میشه تقریبا 40 سنت. حالا نمیدونم مثلا این نوشابه الان حالا توی اروپا یا آمریکا نمیدونم که چه قیمتی داره، اینا رو به ما بگید، هم ما میتونیم استفاده کنیم، همین که حالا بقیه مخاطبا که کامنت ها رو میخونن و اینا میتونن بدونن که تو کشور دیگه چه قیمتیه. لپه 900 گرمی 75,000 تومنه که میشه تقریبا $1.50. قیمت یه لوبیا هم ببینیم. لوبیا هم 76 تومنه، اینم همون تقریبا $1.50 میشه.
دانه چیا رو قیمتش رو ببینیم که از پرو وارد میشه که 190 تومنه، میشه تقریبا $4 قیمتش، که گفتم حالا اینم بهتون بگم. ماشعیر باربیکن که باز تولید ایران 21,000 تومنه، میشه 40 سنت تقریبا. بریم قسمت شوینده ها و قیمتش رو ببینیم. صابون لوکس 15,000 تومنه تقریبا، میشه حدود 30 سنت. مایع دستشوییش هم برند لوکس هم قیمتش 58,000 تومنه تقریبا، میشه $1.20. یه خمیردندون هم انتخاب کنیم که برند ایرانی باشه تماما، مطمئن باشم که ایرانیه. مثلا خمیردندون مریدند قیمتش 29,400 میشه تقریبا 60 سنت. اومدیم تو بخش لوازم خونگی، گفتیم حالا قیمت لوازم خونه هم بهتون بگیم. میدونم که بالای $2-3 میشه، ولی گفتم قیمتم بگم بهتون. اینجا همزن برند میگل 1,600,000 تومان تقریبا، که میشه حدود $32. قیمت این تابع چدنی هم 1,106,000 تومنه، میشه حدود $22. ماشین لباسشویی برند پاکشوما که 7 کیلوگرمه 15,300,000 میشه تقریبا یه چیز نزدیک $300. این ماشین لباسشویی هم ببینیم برند جی پلاس که ایرانیه، 8 کیلوگرمش 19,300,000 میشه تقریبا نزدیک $386,400 تقریبا. قیمت یه جاروبرقی هم ببینیم. مثلا قیمت این جاروبرقی تقریبا 6 میلیون تومنه، که میشه حدود $120. اومدیم به بخش پوشاک، قیمت چند تا از اینا هم بهتون بگیم. قیمت جوراب حوله‌ای زنانه 57 تومنه و مثلا یه قیمت دیگه هم بهتون بگیم، این جوراب 44 تومن 45 تومنه، میشه تقریبا نزدیک به $1. این کوله هم که ببینیم قیمتشو، قیمت این کیف 220 تومنه. خب فیکه، فکر نکنید که اصله، میشه تقریبا 220 تومن، میشه حدود $4. قیمت این کفش هم فکر نکنید نایک عروش زدن 842,000 تومنه، میشه حدود $17. حالا اینو من میگم که شاید فکر کنن خیلی از مخاطبا که مثلا دقیقاً کتونی اصل نایک این قیمته.
دوستای عزیزم خیلی ممنونیم که این ویدیو رو دیدید، ممنونیم که مثل همیشه ما حمایت میکنید. امیدواریم که این قیمتا برای شما مفید بوده باشه و به دردتون بخوره. حالا اگه خواستین یه روزی ایران بیاین، حتما نظرتون راجع به قیمت‌های تو شهر و کشور خودتون اینا به ما تو قسمت کامنت ها بدید. براتون آرزوی شادی و موفقیت داریم. هر جا هم که هستید مواظب خودتون باشید. تا یک ویدیو دیگه، خداحافظ.